سلام و احترام شاگرد عزیز، امید است که جور و صحتمند باشین. درس امروز ما شما که است و کلماتی که ما شما زیادتر در زندگی روزمره خود استفاده میکنیم و کلمات رو ما یک چند دانه خوش کردیم و برتان امروز هم تلفظش یاد میتونم، یعنی تنظیم میتونم و در این وقت ترجمه شما برات میکنم. شما میبینین که دست راست نوشته است دری دی دست راست یعنی ترجمه شست مبینی پشتو است و خط سرخ که میبینه ایجا تلفظش نوشته شده، که البته تلفظش ما در پشتو نوشته کردیم، مگر و تلفظ هر زبان نمیشه که به دوگه زبان سعی آدم نوشته کنه یا تلفظ البته نوشتش کنه، مگر به تلفظ میشه آدم یاد بگیره. یعنی هدف نیست که تلفظشان برتان میخوانم و توضیح میتونم، شما میتونید که از شنیدن این تلفظ یاد بگیرین. کلمه اولی که شما میبینین نوشته است ایداگ، ایداگ به معنای امروز است. معمولا سویدنی ها که کلمه ایداگ میخوانه ای گیشه صدای کشیده میکنه و ایدا میخوانه. ایداگ یعنی امروز یا ایدا. ایمورون به معنای سباز یا فردا، یعنی امروز نی روزی که میایه سبا. ایمورون و دیجه شما میبینین که حروف گ صدا نداره، یعنی در نوشتن نوشته میشه مگر در خواندن ایمورون خوانده میشه. ایمورون بعد از کلمه ای که میبینین شما نوشته است ای اوور مورون، دیگه هم صدا گ صدا نداره و ای اوور مورون به معنای پس فردا، یعنی سبانی فردانی اون روزی که بعد از اون پس فردا. ایگور به معنای دیروز است، یعنی امروز نه و روزی که گذشته دیروز. ایگور ای فورگور پری روز، یعنی دیروز هم نه از اون یک روز با پیش، او را ای فورگور میخوانه. و شما باید یاد داشته باشین که هر وقت که دو دانه کنسونانت هم نوا مثل که دیجا میبینین ار دو دفعه آمده دو دانه کنسونانت است، پالو با پالو بیایه پیش از او که کدام وکال است مثل که دیجا میبینین ای وکال کوتاه خوانده میشه، یعنی ای را ای فور گور نمیخوانین، البته ای فور گور فور گور ای را کوتاه میخوانین ای فور گور. هلیه رخصتی هستم که روز شنبه و یک شنبه که دست بیدن معمولا رخصت میباشه و رخصتی ها را هلیه میگه. هلیه ایجا گی که است صدای یه را میده، البته گی نیسته. هلیه شنبه و یک شنبه. بعد از شما میبینین که چهار موسم سال است که اولش وینتر است، وینتر به معنای زمستان، وور به معنای بهار، سمر مثل که در بالام تازه برتان دادم دیجا هم دوتانه کنسونانت است ام با ام دوتانه پالو با پالو آمده، بالاخره حروف او که است ای کوتاه خوانده میشه، یعنی سومر نیست سمر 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 به معنای تابستان. هست به معنای خزان و ایجا چند کلمه دیگه است که ما شما معمولا در ساعت استفاده میکنیم، مثل که انتیمه یک ساعت یعنی 60 دقیقه. حلف، کلمه حلف که است به معنای نیم است، اصلا خود ایجا ما در قوس نوشته کردیم تیمه، البته در ساعت کلمه حلف به معنای نیم ساعت است، یعنی نیم ساعت 30 دقیقه. مثلا اینا میگن که حلفم، حلفم یعنی نیم ساعت مانده با 5 یا 4 نیم بجه. این کوارت به معنای یک روب یا یک پاو، البته 15 دقیقه سودانی برش کوارت میگه. این کوارت ات دینگ یک شب روز میگه، یک شب روز یعنی 24 ساعت. ات دینگ اور و ای، این دو دانه کلمه رو شما میبینین ما در اینجا در قوس کلوک اکتش نشته کردیم، یعنی وقتی که درباره ساعت گپ میزنیم باز اور و ای چی معنا داره. ای به این معنا که این کلمه اوور و ای در دیگه جملات در دیگه مرحله معنایشان تغییر میکنه، یعنی دیگه معنا شاید داشته باشه، مگر هم در ساعت اوور به معنای تیر، وقتی که یک چند دقیقه تیر شده باشه از یک ساعت، مثلا کوارت اوور فم 15 دقیقه تیر است یا بالا از 5، 15 دقیقه بالا 5 یا پاو بالا 5. و ای به معنای مانده، یعنی برعکس اوور است ساعت.
که به معنای مانده است، مثلا کوارت ای فم به معنای 15 دقیقه یا یک رو مانده به 5. ایت اور میشه یک سال، دوازده ماه میشه. این موند میشه یک ماه، یعنی 30 یا 28 یا 31 روز. این موند میبخشن این ویکا، این ویکا به معنای یک هفته، یک هفته یعنی 7 روز. اگر در یگان جای شما میشنوین که یک کسی میگه که این اربتس ویکا، در اوجه باز معنیش هست یک هفته کاری، یعنی 5 روز از دوشن بگرفته تا جمعه او را اربتس ویکا میگه. مگر این ویکا اگر تانا گفتن باز هدفشان 7 روز هستن، یعنی کل هفته. اورشتید به معنای موسم است، موسم یعنی موسم سال. و ای در سویدن که هستن رخصتی ها زیاد هستن، هر رخصتی جدا جدا نام دارن. اگر میجا ما یک چند دانش نوشته کردیم که شما میبینین سومرلوف، اینجا هم دو دانه ایم آمده پلو با پلو، بالاخره او را کوتاه میخوانیم. سومرلوف، سومرلوف رخصتی های تابستانی. یوللوف رخصتی های زمستانی، وقتی که کریسمس میباشه در وقت های دسامبر معمولا این رخصتی ها میباشه که به نام یوللوف هستن، چرا که این سویدن یول میباشه، یعنی کریسمس میباشه. هوستلوف به معنای رخصتی خزان. و کلمه لیدیگ، لیدیگ به معنای رخصت، یک نفر که رخصت باشه، مثلا از کار رخصت باشه او را لیدیگ میگن، یعنی فلانی نفر لیدیگ است، یعنی از کار رخصت است. سمستر، شما میفهمین که سمستر هم به معنای رخصتی است، مگر این او سمستر معمولا به او اوقات استفاده میشه که وقتی که آدم از کار خود سمستر بگیره، مثلا یک سال معمولا در یک شورای اروپا و دیگه جهان مردم که کار میکنن یک ماه یا 20-25 روز معمولا اونا رخصتی ها دارن که اونا رخصتی ها را اینا سمستر میگن. سمستر یعنی رخصتی از کار که تقریبا یک ماه میباشه. باید نیست که ما باشه، میشه یک هفته باشه، یک کسی گرفته باشه، میشه یک روز باشه، مگر سمستر که از کار رخصتی بگیرن و در این وقت برشان ماش میتن، یعنی پولیشان میتن برشان، او سمستر میگن. خدا کنن که بوز چیزی یاد گرفته باشین و کامیابی و موفقیت تان میخوایم. تشکر.